سلام بچه، چطورید؟ خوش آمدید به یک ویدیوی جذاب دیگه از چنل زیبا و جذاب امزاد کلاب. امروز اومدم در خدمت شما با یک ویدیوی فیفایی دیگر. ویدیوهای پرهزینه در حال اشغال هزینه داره و کون دادم سر این ویدیو و همینطوری قرار بیشتر هم بشه. اومدیم پک اوپنینگ پک های 85 10 تایی که الان دیگه اواخر فیفا اف سی 24 و دیگه راحت‌تر میشه اسپیسی ها رو بس و پک مک در آورد. منم همیشه فیفا وقتی این اتفاق میفته حمله میکنم آخرای بازی با التیمیت تیم، وگرنه کلا ول کرده بودم و قرار همینطوری بزنیم تا 20-25 تا اینا، شاید نزدیک 30 تا اینام بزنیم تا 85 10 تایی. تارگت هم رو 2 نفر. کریستیانو رونالدو که فکر کنم از پکا رفته 99ش، یا توتس 95ش چون رونالدو فنم با اینکه کارت 95 زیاد مالی نیست ولی خب بازم رونالدو، یا آرناینو بگیرم. این دوتا رو خیلی هستم و کلا یه بازیکن خوبه. آیکون خیلی دوست دارم میگم تیری آنری خفنی بده اینا. تیری آنری هم دوست دارم. بیشتر تارگتمون رو این ستا گذاشتیم. دو تاش کچلن، هیچ ربطی به موضوع نداره ولی دو تاش کچلن. اگه 4 تا پک داشتین 2 تا وسط بود حتما راستیه را زنید. هیچ نمیدونم چرا ولی خب توتس یعنی اسکاتلند استی آیکون چیزه داگلیشه که من دارم دابلیکیت میشه. کول پالمر 94 هم نات بد ولی چرا دادی خوبم دادی ولی چرا دابلیکیت دادی؟ چرا داگلیش شدی؟ ولی خب بد نبود. داگلیش دیگه باز پس چی بهتره چون حوصله چیزش ندارم کویکسل میکنم. داشت ببین ما چت کشمون زیاده داگلیش کویکسل میکنم. خب بریم پک بعدی. امیدوارم دابلیکیت نداره. گوهی میخوری دابلیکیت نداره. من 85 دت حالا وسط اون میزنیم. اکوادور این کدوم کسمیخیه؟ 91 میلیون پشتت کیه؟ چون مادرت من بازی نکن، من نیاز دارم به این بازی کنم. زنه بیا برو کونت بذار رو کونی. پشتتون چیه؟ بری شوخی میکنی دیگه حرومزاده. شاشید با این پکش. این پک کردی ریدم تو این پک شاموسن. شعنی بود. لایک کانال سابسکرایب یادتون نره دوستان. هزینه شده سر این ویدیو یه 30-40 میلیون دلار. کست دارم می همه رسپیسی دارم. خب اگه 2 تا مونده بود راستیه رو میزنین. کلا همیشه تو راه راست باشین دوستان. بابا یه بنفش بده. اسپانیا آربی بارسا. خب هر کی کویکسل میکنه. ما بارسایی تو چی؟ نه اینو کویکسل نمیکنی. این خوب بود. نه وامباتال. اینم دابلیکیت. من تو رو کی گرفتم دیگه؟ حروم زاده من تو رو کی گرفت؟ خب مثل این که اینم بگاه رفت دابلیکیت شدیم. اینا رو میتونستیم بزنیم تو اکسچنج یا جای دیگه ولی خب چون دیگه میخوایم ساعت رگوری و نانستوپ بریم گیر کرد. شاپ سوخت. آلتیمیت رفت تو کونم. باز خدا لعنت کنه این سروراتونو دابلیکیت باشه زیاد. این 85 10 تایی هم انگلیس آرم چلسی کول پال گلو داد بهم. چقدر کسه شدی تا آخه کیرم دهنت. این توتسا به درد فقط اسپسی زد. اسپسه با اینا فقط میشه اسپسی زد دوستان. برو کیرم دهنت. بریم یه چند تا دیگه هم اسپسی بزنیم. به گوران خوب نده هیچ گویی نمیتونم بخورم. خب برای بچه من یه 5 جای دیگه هم ایناش 1 2 3 4 5 جای دیگه زدم. بریم وا کنیم. بسم الله الرحمن الرحیم. چون مادرت یه آرناینی یه آها بلژیک سی بی. این گلازوینی چی؟ اوه یه من همین قشنگ بود. کمپانی 97 خوبه. چیز قابل لیس پشتش هم آلابا 97 که دابلیکیته. 97 دادید آلابا دادی چرا کیریان دادی؟ تو کامنت ها متین سفید اسمم بگو. برو کونت بذار. من تو رو میوت کردم چجوری داره صدات میاد؟ I am the go. خب این دابلیکیته ولی خب کمپانی که داد خوبه.
بقیه‌شون که هیچی. میریم بریم. خب دوستان بوهای خوبی داره میاد. خوشبختانه است این که یک کوچولو دارم امیدوار میشم، یکم ناامید شده بودم. خب 4 تای دیگه داریم. اینو وا میکنیم. از این قرار آرنا اینو بکشم بیرون. او چیه این؟ گلده؟ آه نه چیزه فوتیسه. راموسه. این راموس چیزه توتسه. دمسپای نه دفت اون وسط. من زیدان و بیلینگام دارم. جایی در ترکیب نخواهد داشت ولی بازیکن خوبی. این که راموس هم گرفتم خوشحالم. راموس رو میزنم تو ترکیب با اینکه اصلا در تیم هم نخواهد خورد ولی خب ما آدم کسخالی هستیم. خب 2 تا دیگه مونده. 2 تا یا 3 تا دیگه مونده. 3 تا دیگه مونده فکر کنم. از این 3 تا در بیاد. در نیای بازم میرم اسپیسی میزنم. من خیلی آدم لبانی ام. من توت شد. فرانسه. وای کیرم دارت. وای کیرم دارت. وای کلیم رو داد دارم. کلیم مافیا صفت. خوشت چیه؟ وای ریدم دارت. اینجای بازی دیگه این یوبوست ها رو آخه من با این حرومزاده چیکار کنیم؟ خود تیمش چه میخوان؟ ریدم دهنت. این ناموس تو این دوتا یه چی خوب در اومد نیومد چنل رو امشب بیل میزنم. یکم آپارات شاپ گیر کرده ها. 3 2 دعا کنید دوستان برامون دعا کنید. حاویه باس آلمان CAM فرانکفورت ماریو گوتفرد دارمت ولی نمیخوام اصلا داشت نباشمت. 95 باشت که بابا این حرومزاده رو هر روز آدم خوابش رو میبینم انقدر داد بهم. کیرم تو اون قیافت بابا. هر چی داد دابل بود که دابلیکیت بود که دایی دوپلیکیت خیلی حیف شد. داره خوب میده ریتی بد نمیده ولی دابلیکیت داره میده. حتی الان این خوب نبود مثلا گوتسه 95 دیگه تو 2 هفته مونده فیفا تمام بشه دیگه واقعا فایده نداره. این آخرین پکیه که داریم بعدش میرم بازم میزنم. اصلا نترسید دوستان. های بابا بترسید دوستان. آلمانه CM میکشی از آلمان بیرون بالا که شواینشتاینر داشت. شواینشتاینر با واتکینز شاشیدم تو جفتتون. داتاش همه رو دابلیکیت دادی که الو آروم. بریم بازم اسپیسی بزنیم. 3 2 1 بابا. هلند CM آیکون برکمپ 92 رو بکن تو کونت. باشه چه کیرم تو زنت. واش پشتراتون چی هست؟ این کسچه تایم پکی بود که تو کل عمرم زده بودم از اول فیفا تا الان. میریم به اسپیسی. پک اسپیسی آخر. قبل اینکه این پک اسپیسی رو بزنم حتما این ویدیو رو لایک کنید، کامنت بذارید، برای من دعا کنید. من یکم مشکل روانی دارم پیدا میکنم اخیراً بعد این ویدیوها. و بسم الله. تو رو قرآن صورتی باش خاکستری. فرانسه بابا سیبیو بکن تو کرت. چرا نفه بکنم. وای استیون جرارد که این استیون جرارد 91 چه کیریه این وسط. استیون جرارد 91 کی میزنه؟ کی داره تو اون گیم؟ تنها نکته مثبت امروز این کمپانی 97 بود که اونم اصلا احتمالاً ترکیب هم جایی نخواهد داشت. یعنی خاک تو اون سر این بخ خونم من. این هم بود دوستان پارت یک پک اوپنینگ و یه همین. این هم شانس ما بود دوستان. حتی این وسط چند تا دابلیکیت خوبم داد ولی دابلیکیت خب دیگه دابلیکیت دیگه اسمش روش فایده ای نداره. امیدوارم که لذت برده باشین و تا پارت بعدی فعلا بوستوهتون لایک و سابسکرایب. بای بای.